سلام، من آرشم، اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقمندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین بریم و بپردازیم به قسمت دهم از مثنوی لیلی و مجنون. همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت دهم از مثنوی لیلی و مجنون. بنابراین اگر 9 قسمت قبلی رو تماشا نفرمودید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم، حتما تماشا بفرمایید. بسیار زیبا هست، داستان پر از فراز و فرود و پستی و بلندی بود و اتفاقا قسمت‌های آتی که در روزهای آینده هم تقدیم حضورتون میکنم بسیار جذاب هست و احساساتتون رو تحت تاثیر قرار خواهد داد. تا به اینجای داستان غم و رنج از درب و دیوار بر مجنون فرود اومده و بر سر و روی او کوفته، او رو روز به روز رنجورتر و نحیفتر کرده و خب عملا 9 قسمت مرثیه خوندیم برای مجنون و اتفاقاتی که بر سرش اومده. البته لیلی هم به نوبه خودش درگیر خوردن غصه هست، اما به واسطه شرایط جامعه عرب در آن زمان، چون داستان یک داستان فولکلور عربی هست، لیلی توانی برای تصمیم گیری نداره، اصلا در قامتی نیست که بخواد با اتفاقاتی که بر سرش میاد مخالفت بکنه. و خب اول این دوتا از هم دور افتادن، در مکتب هم رو دیده بودن، اما خب پدر لیلی دیگه نمیخواست اجازه بده که این دو هم رو ببینن و به واسطه هر کدوم از این غمها مجنون مجنونتر میشد و آوارگیش روز افزونتر میشد. که دیگه اگر میخواید به دقت بدونید چه خبر بوده، حتما 9 قسمت گذشته رو تماشا بفرمایید. اما اول از هم دور میافتند. پس از این پدر مجنون بسیار تلاش میکنه که لیلی رو از پدرش خواستگاری بکنه برای مجنون، پذیرفته نمیشه. برمیگردن، مجنون میره و با لشکری حمله ور میشه به سمت قبیله لیلی با یک انسان جنگاوری به نام نوفل که بهش وعده این رو میده که میریم و با جنگ لیلی رو میاریم. دو بار جنگ میکنن، هر بار به دلیلی باز هم موفق نمیشن لیلی رو تصاحب بکنن. و خب پدر لیلی به خواستش میرسه و خواستش این بود که لیلی رو به یک شیربهای سنگین به پسری به نام ابن سلام از قبیله دیگری بده. شیربه ها بسیار سنگین بوده و معامله برای او دو سرسود بود و این اتفاق میفته. لیلی به عقد ابن سلام در میاد و عملا زن او میشه. به خانه ابن سلام میره، اما خب با او هم بستر نمیشه و خب مجنون اصلا از این ماجراها خبر نداره. یه روزی بالاخره میان و به مجنون خبر میدن که کجایی که لیلی شوهر کرد. و خب میتونید تصور بکنید که چه بر سر مجنون میاد که در قسمت‌های گذشته گفتیم. و غم دیگری هم آوار میشه بر سر مجنون که در قسمت قبل بهش پرداختیم. در این حیث و بیس پدر مجنون هم که بسیار تا اینجای داستان دلسوزی کرده بود برای مجنون، او هم به واسطه کهولت سن از دنیا میره و این غم هم به رنج‌های مجنون افزون میشه. مجنون هم که سر به کوه و دشت و بیابون گذاشته، با حیوانات وحشی و اهلی بیابون دم خوره و حیوانات وحشی همه رام او شدن به واسطه اینکه او بسیار به اونها محبت میکرد. حکایتی رو در این باب در قسمت قبلی نظامی برامون سروده بود، با هم خوندیم، پرداختیم بهش. تمام حیوانات رام و اهلی او شده بودند و از او محافظت میکردن در بادیه و بیابان. کسی نمیتونست بدون اجازه به او نزدیک بشه مگر به اذن مجنون. و خب مجنون با این وضعیت بیچیز تا الان معشوق رو از دست داده بود، الان یتیم هم شده و پدر رو از دست داده و همنشین او ددان و دامان هستند. شبی میشینه رو به آسمون نگاه میکنه و نظامی در این قسمت از داستان در بخشی به رخ میکشه توانش رو و برای شما شاید عجیب به نظر بیاد در این قسمت کلماتی رو میشنوید که احتمالا تا حالا نشنیدید در زندگیتون، چون نظامی تصمیم میگیره آسمونی که مجنون داره میبینه و بعد میخواد باهاش صحبت بکنه رو برای شما ترسیم بکنه. و خب نمیدونم دیگه، قطعا میدونید هر سال 12 ماه داره و خب 12 برج فلکی در آسمان هست به اسامی مختلف که یک به یک این برج های فلکی رو نام میبره و ستاره های مشهور اونها هم نام میاره و خب همه رو به عربی سروده. اسم این در حقیقت ستاره ها رو اسامی عربیش رو استفاده کرده، بنابراین احتمالا خیلی هاشو نشنید. اما بسیار متعجب میشید از هنر نظامی وقتی ببینید چه شکلی کل آسمون رو در چند بیت برای ما شرح داده و بعد مکالمه مجنون رو
با سیارات مختلف در آسمان. رخشنده شبی چو روز روشن، زو تازه فلک چو سبز گلشن. از مرسله های زر همایل، زرین شده چرخ را شمایل. آسمون صاف بوده اون شب و مجنون به خوبی میتونسته ستاره ها رو ببینه. مرسله به معنای فرستاده شده هست و به معنای گردنبند بلند زرین هم هست و داره اینجوری نمایش میده آسمون رو که میدرخشه مثل گردنبند زرین. از مرسله های زر همایل، زرین شده چرخ را شمایل. سیاره به دست بند خوبی، بر نطع افق به پای کوبی. نطع که یعنی اینجا نطع افق سفره آسمان هست و دست بند به معنای علنگو هم هست. این سیارات علنگو به دست دیدی چه صدایی میده، در حال پای کوبی هستن در آسمان. بر دیو شهاب حربه رانده، لا حول و ولاز دور خانده. حربه یعنی سلاح. میگه شهاب به سمت دیبه که داره شلیک میشه. از نافه شب هوا معنبر، و از گوهر مه زمین منور. هوا خوبه، بوی خوشی داره به مشام مجنون میرسه. زان گوهر و نافه چرخ ششتاق، پر زیور و عطر کرده آفاق. ششتاق به معنی خیمه پادشاهی هست و خب داره به آسمون اشاره میکنه. کرده فلک از فلک سواری، روین دز قطب را حساری. حساری یعنی محصور داره، یا آسمون محصور شده بود بین این ستارگان. فرقد به یزک جنیبه رانده، کشتی به جناح شط رسانده. شط که به معنای رود هست و کشتی هم یکی از صور فلکی در آسمان هست. هر کدوم اینها رو که میگم اگه اطلاعات بیشتری میخواستید میتونید سرچ بکنید در اینترنت، بهش دسترسی پیدا میکنید. فرقد هم یک ستاره در آسمان هست. میگه فرقد به یزک جنیبه رانده، فرقد ستاره فرقد شده سرلشگری که کشتی باهاش در دریا مسیرش رو پیدا میکنه، مثل ستاره قطبی. فرقد به یزک جنیبه رانده و این ستاره کشتی رو به جناح شط رسانده، کشتی رو به رود رسونده. صد گونه ستاره شباهنگ، بنمود سپهر در یک اورنگ. میگه صد مدل ستاره رو شما، ستاره شباهنگ رو میتونستید در یک تخت پادشاهی در آسمان ببینید. پروین ز حریر زرد و ازرق، بر سنجق زر کشیده بیرق. بیرق یعنی پرچم و سنجق هم یعنی علم، این میله پرچم. میگه پروین، این خوشه پروین در آسمان که ستاره معروفی هم هست، این تلفیق رنگ نیلی آسمان با درخشانی، این میمونه که یک پرچم و بیرقی رو در آسمان به اهتزاز در آورده باشید. مه گرد پرند زر کشیده، پیرایه ای از غصب تنیده. انگار حریر تن آسمان کردی، انجام صفت دگر گرفته، زیبندگی از سپر گرفته. انجام جمع ستارگان. که امشب انقدر این آسمون زیبا و جذابه که اصلا ستاره ها انگار یک صفت دیگری رو گرفتن. گفتی ز کمان گروهه شاه، یک مهره فتاد بر سر ما. گروهه هر چیزیست که گلوله باشه، گرد باشه. اینجا به کرات، به سیارات داره اشاره میکنه، حالا بررسیش میکنه، میخوریم بهش. میگه انگار شاه خداوند رو میگه، انگار در کمان کشیده این سیارات رو و رها کرده داخل کهکشان. یا شکل عطارد از کمانش، تیریست که زد بر آسمانش. زهره که ستام زین او بود، خوشخو چو خی جبین او بود. سیاره زهره. خورشید چو تیغ او جهانسوز، پوشیده به شب برهنه در روز. خورشید رو برهنه در روز میبینید، اما شبها انگار که لباس پوشیده. مریخ به کینه گرم تعجیل، تا چشم عدوش را کشد میل. تعجیل یعنی عجله و عدو هم که یعنی دشمن، میل کشیدن هم یعنی کور کردن چشم. میگه مریخ هم به تعجیل داره با خشم در آسمان میچرخه که فقط دشمن، چشم دشمن این شاه و خداوند رو کور بکنه. برجیس که مشتری هست، به مهر او نگین داشت، که اقبال جهان در آستین داشت. کیوان یعنی زحل، مثنی علاقه انگیز، تا آهن تیغ او کند تیز. مثلا یعنی سیراب. شاهی که چنین بود جلالش، آفاق مباد بی جمالش. در خدمت این خدیو نامی، ما اعظم و شأنک ای نظامی. خدیو یعنی پادشاه، سلطان.
میگه چه شأنی داری اگر خدمتگزار این پادشاه نامی باشی؟ و میپردازیم به بقیه ماجرا که جذاب میشه. از شکل بروج و از منازل افتاده سپهر در زلازل. بروج همین برج‌های آسمانی است، 12 برجی که برای ما 12 ماه تعریف میشه. آسمون رو به 12 قسمت تقسیم کردن، در هر قسمت هم ستاره‌های مخصوصی بود، هر قسمت هم نامی داشت که حالا میرسیم بهش. من یکی یکی میگم، از فروردین از برج یک میگم. برج یک حمل هست که به بره معروفه، برج دو ثور هست که به گاو معروفه، برج سه جوزا هست که به دو پیکر معروفه، برج چهار سرطان که به خرچنگ معروفه. اگه دارم میگم همه اینها رو الان میشنوید، فقط در ابتدا میگم که بدونید داره به چی اشاره میکنه. برج بعدی برج پنجم اسد هست، شیر. برج بعدی برج ششم سنبله هست که خوشه هم مطرحش میکنن. برج بعدی میزان که ترازو هم مطرح میشه. بعدی عقرب که کژدم تعریف میشه. بعدی قوس هست که نیم اسب و صحابی سر اسب هم بیانش میکنن. بعدیش جدی هست که بز هست، دی هست. دلو که بهمن هست به معنای آبریز، و حوت هم به معنای ماهی که برج 12 هست. حالا یکی یکی اینها رو براتون بررسی میکنه. برج اول یعنی فروردین ماه که حمل بود اگه خاطرتون باشه. عکس حمل از هلال خنده بر جیب فلک زهی فکنده. جیب یعنی گریبان، جیب هم میخوننش، اما جیب صحیح تر هست. حمل هم که عرض کردم برج اول هست، بره هم بهش میگفتن. برج دوم گاو بود. گاو فلکی چو گاو دریا، گوهر به گلو در از سریا. برج سوم جوزا بود. جوزا کمر درویه بسته. عرض کردم دو پیکر هم بهش میگفتن. میگه کمر درویه بسته، بر تخت دو پیکری نشسته. و خب دو تا ستاره بسیار درخشان و معروف هست در برج جوزا، حقعه و هنعه، که بهش میگن دو پیکر. میگه حقعه چو کوائب قصب پوش، با هنعه نشسته گوش در گوش. به همین دلیلی که دو پیکر هستن. کوائب قصب پوش، کوائب به دخترانی میگن با اندام جذاب. بیشتر از این وارد جزئیات نشیم. برج چهارم میشه خرچنگ. خرچنگ به چنگل زراعی انداخته ناخن سبایی. این یه ذره مهم هست. خرچنگ که چهارمین برج هم هست، عرض کردم سرطان بهش گفته می شد. این 7 ستاره مهم در این برج هست. سبایی یعنی هفتایی، به همین دلیل نمیگی چه. خرچنگ به چنگل زراعی، زراعی هم یعنی بازوان، با چنگال بازوهاش انداخته ناخن سبایی. ته هر کدوم از این ناخونها و دستهاش یک ستاره هست. سبایی اگر میگه به واسطه همینه که این برج 7 ستاره معروف داره. و خب چند تا از ستاره هاش رو نام میبره. نصره یکیشه که 2 ستاره ای هست، نوترونی هم هست اتفاقا. نصره به نسار گوهر افشان، طرفه ز طرف دگر زرفشان. طرفه هم یکی دیگر از این ستارگان هست. جبهه اون هم یکی دیگر از این ستارگان هست. جبهه ز فروغ جبهت خیش، افروخته 100 چراغ در پیش. پس اسم 4 ستاره از این 7 ستاره برج سرطان و خرچنگ رو هم براتون آورد. قلب الاسد از اسد فروزان، چون آتش عود عود سوزان. اگر خاطرتون باشه اسد هم برج پنجم بود، برج شیر، که قلب الاسد درخشان ترین ستاره برج اسد هست. برای همین میگه قلب الاسد از اسد فروزان، چون آتش عود عود سوزان. عذرارخ سنبله در آن حرف، بی صرفه نکرد دانه ای صرف. سنبله هم برج ششم بود در آسمان. عذرا هم یعنی دوشیزه. عواز نشاط پنج شمشیر، تازی سگ خیش رانده باشیر. مهم هست این عواز ستاره است، یک مجموعه 5 ستاره است در برج سنبله که الان اسمش رو آوردیم. به همین دلیل هم میگه عواز نشاط پنج شمشیر، چون عوا یک مجموعه 5 ستاره ای در برج سنبله هست. انگیخته افر چون کریمان، 6 قرص ز کاسه یتیمان. این کاسه یتیمان هم بی خود نیورده،
اون هم یک صور فلکی هست که بهش اشاره میکنیم، جلوتر راجبش توضیح داده. افرا هم ستاره پنجم در برج سنبله هست و میرسیم به برج هفتم که برج میزان و ترازو بوده، ای خاطرتون باشه. میزان چو زبان مرد دانا، بکشاد زبانه با زبانا. اکلیل به قلب تاج داده، عقرب به کمان خراج داده. اکلیل هم یک هفت ستاره هست به شکل کاسه، همین صور فلکی اکلیل که بهش میگن کاسه یتیمان، در بیت قبلی راجبش اشاره کرده بود. عقرب هم که برج هشتم هست. با صادر و وارد نعایم، بلده دو سه دست کرده قایم. بلده شامل دو تا ستاره میشه، یکیش زابه هست و یکیش سعد، که با بین این دوتا، بین زابه و سعد، خالی از ستاره است. به این فضای خالی میگن نعائم. اینجا اشاره میکنه به همین، میگه با صادر و وارد نعائم، بلده دو سه دست کرده قائم. جعدی سر خود چو بز بریده، کفسانه سربزی شنیده. اگه خاطرتون باشه گفتم برج دهم جعدی بود، دیماه هست که به بزغاله هم شناخته میشه. زابه ز خطر دهان گرفته، ستاره زابه. سعدخبیه را انان گرفته، سعدخبیه هم ستاره دوم همون بلده بود. عرض کردم بلده دوتا ستاره داره، زابه و سعد، که بینشون فضای خالیه. میگه زابه ز خطر دهان گرفته، سعدخبیه را انان گرفته. ببین چه شکلی داره براتون تصویر میکنه. بل ار نه دعای بلعمی بود، در صبح چرا دو دست بنمود. خیلی زیباستین. بلعمی به ابو علی بلعمی اشاره میکنه که راجع به سرچ بفرمایید، دیگه خیلی طولانی میکنه پست رو بخوام رجوع بکنم بهش. این بل هم که خوندم بل درستشه. دو ستاره خاص هستن در برج جدی، در برج دهم در آسمان، که بل درست خانشش، اما بل خوندم به واسطه هماوایی با بلعمی، به همین دلیل هم نظامی برای ما آورده در این بیت. میگه اگه این دو ستاره بل در مثل ابو علی بلعمی در حال دعا کردن رو به آسمان نیستن، چرا دو تا ستارن این دو دست دراز کرده؟ خیلی زیباست. دل و از کله های آفتابی، خاموش لب از دهن پرابی. دل و میشه برج یازدهم که عرض کردم به معنای آبریز هم هست. کله های آفتابی، کله ها به صحابی سر اسب اشاره میکنه در آسمان. اینا رو حتما باید سرچ بفرمایید داخل اینترنت اگه علاقه مند به نجوم و ستاره شناسی هستی، چون راجع به هر کدوم من بخوام صحبت بکنم بالاخره صور فلکی هستن، برج های آسمانی هستن، دیگه پست از دو ساعت هم تجاوز خواهد کرد. بنوشته دو بیت زیرش از زر، تا اینجا به برج یازدهم یعنی دلو رسیده بودیم. کین هست مقدم آن مؤخر، و میره الان سراغ برج دوازدهم. خاتون رشاز ناقداری، با بطن الحوت در اماری. حوت یعنی ماهی، بطن الحوت یعنی دهن ماهی، که عرض کردم حوت میشد برج دوازدهم، برج ماهی که اسفند ماه هست. بطن الحوت، این شکم ماهی، یک ستاره درخشانی هست به نام رشا که در برج دوازدهم انگار این ستاره در شکم یک ماهی قرار گرفته. میگه خاتون رشا، همین ستاره درخشان، ز ناقداری با بطن الحوت در اماری، انگار در شکم این ماهی نهفته شده. بر شهره منزل کواکب، اجرام غریب گشته راکب. میگه خب این دوازده برج رو که میشناختیم، و بر این شاهراه آسمان اجرام غریب ناشناس دیگری هم در حال سواری هستند، راکب هستند. بسته به سپایه هوایی، بطن الحمل از چهار پایی. بطن الحمل هم که یعنی شکم برج حمل، یعنی برگردیم به برج اول، حمل که عرض کردم بره هست، چهار پا هست، داره به همین اشاره میکنه. ایوق به دست زورمندی، برده ز هم افسران بلندی. ایوغ ستاره درخشان است که در سمت راست کهکشان است، و میگه این ایوغ به دست زورمندی انگار پیشی گرفته از بقیه ستارگان که ما به سادگی میبینیمش. وان کوکب دیگ پای کردار، در دیگ فلک فشانده افزار. دیگ پایه هم ستاره چنگ رومی هست که بهش میگن دیگ پایه. و در بیت بعدی میگه شعری به سیاقت یمانی، بی شعر
به آستین فشانی. سیاقت یعنی روانی، یمانی هم روانی یعنی روان بودن، روانی نه. یمانی هم درخشان ترین ستاره آسمان شب هست که بهش میگیم شباهنگ. و میگه این کوکب، این ستاره دیگپایه، این ستاره چنگ رومی مثل یک شعری میموند به روانی یمانی، به روانی ستاره یمانی. مبسوطه به یک چراغ زنده، مغبوزه دو چشم زاغ کنده. من دیگه اسم انگلیسیشو میگم. مبسوطه اسم عربی ستاره اپسیلون هست و مغبوزه هم اسم عربی ستاره زتا در آسمان هست. سیاف مجرر رنگ شمشیر انداخته بر قلاده شیر. سیاف یعنی جلاد و مجره هم یعنی کهکشان. یه انگار سیاف مجره شمشیر کهکشان قلاده انداخته بر گردن شیر، بر گردن برج اسد. چون فرد روان ستاره فرد بر فرق جنوب جلوه می کرد. عرض کردم عقبتر ایوغ در سمت راست کهکشان بود، برج حمل در نیمکره شمالی و ستاره فرد هم در نیمکره جنوبی در آسمان دیده می شد. توقیع سماک ها مسلسل، گه رامه بود و گاه اعزل. در برخی از چاپ ها اعزل نوشته شده، اعزل غلطه، اسم این ستاره اعزل هست. توقیع سماک ها، توقیع یعنی دستور، سماک ها هم دوتا سماک ها دوتا ستاره نوترونی هستن که به دور هم میچرخن. اسم یکیشون رامه و اسم دیگری اعزل هست. توقیع سماک ها مسلسل، گه رامه بود و گاه اعزل. نسرین پرنده پرگشاده، تایر شده واقع ایستاده. دیگه دونه دونه ستاره هایی که میشناسه رو داره اسم میاره. قاری بر نعش در سواری. نعش هم یک صورت فلکی چهار ستاره است که بهش میگن نعش. بنات نعش بهش میگن. بنات سه تا ستاره است، نعش چهار تا ستاره است. داره به این اشاره میکنه. یک ستاره هم داریم دقیقا کنار صورت فلکی نعش به نام ستاره قاری که خب دقیقا بالای نعش قرار داره. میگه قاری بر نعش در سواری، انگار اینا با هم سوارن و دارن حرکت میکنن و خب منطقی هست. حالا از این دو کلمه قاری و نعش در معنای دیگه‌ای در مصرع بعدی استفاده میکنه. قاری بر نعش در سواری، که دور بود ز نعش قاری. مثل مرده‌ای که همیشه یک نفر داره بالا سرش قرائت میکنه، این دوتا از هم دور نمیشدن. میکرد سوهاز هم نشینان، نقادی چشم تیزبینان. سوها کوچکترین ستاره دو به اکبر هست، خیلی سخت دیده میشه، باید تیزبین باشید که ببینیدش. بنابراین میگه سوها رفته بود در دو به اکبر این گوشه ها، داشت نقادی میکرد ببینه چشم کی تیزه که او رو ببینه. میکرد سوهاز هم نشینان، نقادی چشم تیزبینان. کی میتونه منو ببینه؟ تابان دم گرگ در سحرگاه، چون یوسف چاهی از بن چاه. دیگه من دونه دونه نمیگم برم جلو، هر کدومش رو بدونید که داره به در حقیقت صور فلکی و به ستاره هایی که در آسمان میشناسه. این دم گرگ هم ماجرا از همین قراره. پیرامون آن فلک نوردان، پرگار بنات نعش گردان. بنات عرض کردم سه ستاره هست، نعش چهار ستاره هست. حالا مجنون نشسته این آسمون رو که الان نظامی برای شما تفسیر کرد با هنرمندی کامل که عرض کردم صرفا این بخش نیازی نبود در داستان لیلی و مجنون باشه. بقیده من نظامی توسط این ابیاتی که سروده 56-7 بیت در رابطه با آسمان سروده به رخ کشیده توانش رو حقیقتا. حالا مجنون نشسته داره این آسمون رو میبینه و یه لحظه شروع به شیطنت میکنه. میگه بذار من خواسته هام رو به این اجرام آسمانی بگم. مجنون ز سر نظاره سازی، میکرد به چرخ حق بازی. یواش یواش شیطنتش گرفت. بر زهره نظر گماشت اول، سیاره زهره. گفته ای به تو بخت را معول. معول یعنی تکیه کرده، یعنی بخت کسی اگه میخواد، طالع نیکوی اگه میخواد کسی داشته باشه تکیه به تو داره، تو باید بخوای که این اتفاق بیفته. ای زهره روشن شب افروز، ای طالع دولت از تو پیروز. ای مشغله نشاط جویان، صاحب رصد سرود گویان. سرودگو خودش دیگه، دائما داره بیت گویان از لیلی صحبت میکنه. صاحب رصد هم کنایه از فرد آگاه هست.
میگه تو به راز دل من آگاه هستی و اگر بخت من هم میخواد از این نگون بختی برگرده و روی خوش به من نشون بده، معول به توه، تو میتونی این کارو برای من بکنی. ای در کف تو کلید هر کام، در جرعه تو رحیق هر جام، شراب داخل هر جامی از توه، ای مهر نگین تاجداری، خاتون سرای کامگاری، ای خوش نفس لطیف رایان، خلق تو عبیر عطر سایان. لطیف رای یعنی رطیف و میگه تو که انقدر خوش خلقی، تو که عطر سایان باید بوشون رو از تو بگیرن، عبیرشون رو از تو بگیرن، تو که راز دل منو میدونی، یه کاری برای من بکن، لطفی کن از آن لطف که داری، بکشای در امیدواری. من دیگه امید ندارم، رو کرده به زهره داره اینا رو میگه، میگه من دیگه امید ندارم، لیلی رو که شوهرش دادن، پدرم که مرده یتیم شدم، تو حداقل در امیدواری رو به روی من باز کن. زانیار که او دوای جان است، بویی برسان که وقت آن است. دیگه اگه الان نمیخواد بویی از لیلی به مشام من برسه، دیگه کی دارم میمیرم، دیگه تلف دارم میشم. چون مشتری از افق برآمد، حالا نوبت زهره تموم شده، یه لحظه چشمش به مشتری خورده. چون مشتری از افق درآمد، با او ز رهی دگر درآمد، که مشتری ای ستاره سعد، ای در همه وعد صادق الوعد. سعد یعنی مبارک. به سیاره مشتری که یهو برآمده نگاه میکنه، میگه اصلا بخت نیکو از توه، گفت داره حق بازی میکنه، یواش یواش شیطنتش گرفته، به هر چیزی دست در دامن هر چیزی میزنه برای اینکه کمی امید به دست بیاره، کمی حداقل بتونه دیگه به آرزوی از دست رفتش فکر بکنه. ای در همه وعد صادق الوعد، صادق الوعد هم یعنی خوش قول. میگه تو ستاره مبارک و نیکبختی هستی و صادق الوعد و خوش قول هستی، ای در نظر تو جان فزایی، در سکه تو جهان گشایی، تو از پسش بر میای، ای منشی نامه عنایت، بر فتح و ظفر تو را ولایت. کسی پیروز نمیشه، به خواستش نمیرسه مگر تو بخوای. ای راست به تو قرار عالم، مایل به صلاح کار عالم، ای بخت مرا بلندی از تو، دل را همه زورمندی از تو، در من به وفا نظاره ای کن، گر چارت هست چاره ای کن، ادبار مراز من بگردان، آن کن که چنان کنند مردان. ادبار میشه بدبختی و فلاکت. اینکه تو مایه طالع سعدیه سیاره مشتری، تو باعث خوشبختی هستی و فتح و ظفر فقط توسط تو انجام میشه، تو میتونی پیروزمند باشی، تو میتونی منو پیروز کنی، به آرزوم برسونی. ادبار مراز من بگردان، این بخت بد و فلک زده منو از من بگردون، بذار دنیای روی خوشی به من نشون بده، کار مردونه بکن، کاری رو بکن که مردا میکنن، آن کن که چنان کنند مردان. نه خب متوجه میشه که پس از این درخواستاش، متوجه میشه خواستش رو نباید از این اجرام آسمانی بخواد، باید از خالق این اجرام و آسمان ها و زمین ها بخواد. چون دید که آن بخار خیزان هستند ز اوج خود گریزان، دانست که از آن خیال بازی کارش نرسد به چاره سازی. با اینا نباید حرف بزنه، از اینا بخواد. نالید در آن که چاره ساز است، از جمله وجود بی نیاز است. شروع کرد نالید برای خدا، گفته ای در تو پناهگاهم، در جز تو کسی چرا پناهم، ای زهره و مشتری غلامت، سرنامه نامه جمالت. سرنامه سرورگ، میگه اینا یک بخشی از جمال تو هست. ای علم تو بیش از آن که خواندند، و احسان تو بیش از آن که دانند. یه علم تو بیش از این حرف هست، نیازی نیست من از مشتری بخوام به راز دل من آگاه باشه، تو نگفته آگاه هستی و احسان و بخشندگی تو بیشتر از اون چیزیست که همه فرض میکنن. ای بند گشای جمله مقصود، دارای وجود و داور جود، جود یعنی سخاوت، ای کار برآور بلندان، نیکو کنه کار مستمندان، ای ما همه بندگان در بند، کس را نه به جز تو کس خداوند، ای هفت فلک هفت آسمان
فکنده تو، ای هر که به جز تو بنده تو، تویی فقط، هر کی به جز توه قطعا بنده توه و باید بندگی تو رو بکنه. ای شش جهت از بلند و پستی، ممکوک تو را به زیر دستی. ممکوک یعنی برده و بنده. میگه از شش جهت از هر وری بری، همه آسمان ها و زمین ها و مخلوقات ممکوک و دست بسته جلوی تو بندگی باید بکنن. ای گر بصری به تو رسیده، بی دیده شده چو در تو دیده. ای هر که سگ تو گوهرش پاک، ای هر که نبا تو بر سرش خاک. ای خاک من از تو آب گشته، بنگر به من خراب گشته. مگذار که عاجز و غریبم، از رحمت خیش بی نصیبم. تو حداقل به من یه نگاهی بنداز. آن کن ز عنایت خدایی، کاید شب من به روشنایی. بالاخره بذار یه شب من هم در انتها ختم بشه به روشنایی. دیگه چقدر بلا باید تحمل میکردم. روزم به وفا خجسته گردد، بختم ز بهانه رسته گردد. این بخت بد من نگون بخت، بالاخره این بخت برای این که به من رو بکنه یک بار، فقط یک بار پیش بیاد که بهانه نیاره. خسته شدم دیگه. چون یکی به یک این سخن فرو گفت، در گفتن این سخن فرو خفت. همجوری که اول با آسمونا صحبت میکرد، بعد رو کرد به خدا، با خدا صحبت میکرد، داشت این حرفا رو میزد و عاجزانه از خدا داشت طلب میکرد که خوابش بود. این شما رو یاده این عرض کردم خدمتون که تعابیر عارفانه ای هم ما از مثنوی لیلی و مجنون میتونیم داشته باشیم. در قسمت آخر پس از اینکه داستان تمام شد راجع به این تعابیر صحبت میکنم که این شما رو بسیار یاده داستان در حقیقت پادشاه و کنیزک در مثنوی معنوی هم میندازه. زمانی که پادشاه میره در محراب و با گریه از خداوند میخواد که خدای کاری بکنه برای مریضی کنیزک، و در خواب در گریه و با همون شکل و شمایل درخواست عاجزانه به خواب فرو میره، در خواب میبینه که اتفاقی میفته و فردا اون اتفاق میفته. دقیقا اینجا هم همین اتفاق میفته. در خواب چنان نمود بختش، که از خاک براوج شد درختش. مرغی بپریدی از سر شاخ، رفتی بر او به طبع گستاخ. طبع گستاخ یعنی شوخ طبعی. گوهر ز دهن فرو نشاندی، بر تارک تاج او نشاندی. تارک یعنی نوک و قلده. خواب دیدید در حقیقت مرغی از سر یک شاخی پریده و به سمت او اومده و طبع شوخ و یک گوهری از دهنش در اومده و بر تاج او گذاشته. بیننده ز خواب چون در آمد، صبح از فلک افق بر آمد. این اصلا چشم که باز کرد دید صبح شده. چون صبح ز روی تازه رویی، می کرد نشاط مهرجویی. مهرجویی یعنی طلب محبت. زان خواب مزاج برگرفته، زان مرغ چون مرغ پر گرفته. این مزاج برگرفته یعنی مجنون از خواب که بلند شد و این خواب رو دیده بود، یه لحظه به قلیان افتاده بود و برانگیخته شده بود. در عشق که وصل تنگ یا بست، شادی به خیال یا به خواب است. میگه بلند شد کمی برانگیخته شده بود، اما وصل برای یک عاشق تنگیابه. تنگیاب یعنی چیزی که خیلی سخت به دست میاد. بنابراین میگه بنده خدا مجنونم باید به خواب و خیال اینچنینی متوسل میشد که خوابی ببینه، بلکه کمی برانگیخته و خوشحال بشه. و اما این خواب بلافاصله فرداش تعبیر میشه. از اینجا میرسیم به جاهای بسیار جذاب داستان، چون پیغام بین لیلی و مجنون رد و بدل میشه از اینجا بعد. روزی و چه روز عالم افروز، بلند شده و دیگه امروز با بقیه روزا فرق میکنه. روشن همه چشمی از چنان روز، صبحش ز بهشت بردمیده. اصلا آفتاب یه بار دیگه در اومده. بادش نفس مسیح دیده. این بادی که میزد امروز مرده زنده میکرد. مجنون هم از جا بلند میکرد. آن بخت که کار از او شود راست، آن روز به دست راست برخاست. دست راست سمت شرق رو نشون میده. میگه آفتاب امروز به نحوی از آسمان از شرق و مشرق در اومد که قرار بود بخت نگون بخت مجنون رو این دفعه راست بکنه. دولت ز عتاب سیر گشته، بخت آمده گرچه دیر گشته. عتاب اینجا یعنی پرخاش و ستم. میگه این
ستاره بخت و اقبال و دولتی که قرار بود برای مجنون بالاخره یه روزی رو بشه بالاخره اومد، اما دیر شده دیگه. دولت ز عتاب سیر گشته، بخت آمده گرچه دیر گشته. مجنون مشقت آزموده، دل کاشته و جگر دروده. دل رو در زمین کاشته اما خون جگر درو کرده جاش. آن روز نشسته بود بر کوه، گردش دد و دام گشته انبوه. طبق معمول نشسته بود سر کوه و دورش هم حیوانات اهلی و وحشی گرفته بودن. از پره دشت سوی آن سنگ، گردی برخاست توتیا رنگ. اینجوری ته دشت که نگاه میکرد، سر سنگ سر کوه نشسته بود، پره دشت رو که نگاه میکرد دید یه خاک توتیا رنگی سرمه رنگی داره بلند میشه. از برقع آنچنان غباری، برقع یعنی حجاب، رخساره نمود شه سواری. میگه این خاک که بلند شد مثل توتیا از پره دشت، خب دیگه نامفهوم بود دیگه، یا از بین این گرد و خاک یک شه سواری زد بیرون، یه نفری که سوار بر اسب بود. شه سوار یعنی آدم حسابی هم بود. شخصی و چه شخص، پاره نور پیش آمد و شد پیاده از دور. مثل پاره نور داشت می اومد، از همون دور هم پیاده شد از اسبش. مجنون چو شناخت کو حریف است، و از گوهر مردمی شریف است. بر موکب آن سبا زد دست، تا جمله شدند بر زمین پست. سبا یعنی همون درنده های اطرافش دیگه، اجازه نمی دادن کسی بیاد سمت مجنون. مجنون اراده می کرد می دریدن کسی رو، چون علاقمند بودن به مجنون و او رو منعم و نعمت دهنده خودشون می دیدن. مجنون یه لحظه متوجه که شد این طرفی که داره میاد به نظر آدم حسابی میاد و از گوهر مردمی شریف است، مثل بقیه به نظر نمیاد، سبا و این حیوانات درنده اطلافش رو بر موکبشون یک دستی زد، به تک تکشون دست زد، گفت نمیدریدش، بذارید بیا جلو من ببینم چی میگه. آمد بر آن سوار تازی، سوار هم عرب بود دیگه، عرض کردم داستان فولکلور عربی. بکشاد زبان به دل نوازی، که این نجم یمانی این چه سیر است. من کی و تو کی؟ بگو که خیر است. یه نگاهی به این شه سوار میکنه که عرض کردم مثل پاره نوری از این گرد و غبار زده بود بیرون، به همین دلیل برای اینکه همخوانی داشته باشه با لفظ نجم یمانی ازش یاد میکنه. نجم یعنی ستاره، ستاره یمانی هم که عرض کردم ستاره شباهنگ هست، درخشان ترین ستاره شب، روشن میدید یارو رو، میدونست که این مثل بقیه حامل خبرهای بد نیست. سیمای تو گرچه دل نواز است، اندیشه وحشیان دراز است. این حواستو جمع بکن، منم دیگه مثل همین وحوشی که کنار من این درنده ها زندگی میکنن، منم همون جوری هم. دل نواز هستی ولی زود بگو ببینم چیکار. اگه میخوای همون حرفای بقیه رو بزنی نزنو. ترسم زرسن که مار دیدم، چه مار که اژدها گزیدم. یه میترسم تناب ببینم ولی پشتش مار باشه، تناب نباشه مار باشه، من تناب ببینم مارم که نه، میترسم اژدها باشه. امیدوارم همینجوری شکل همین شکل و شمایلت واقعا درخشان و نجم یمانی باشی. امیدوارم پس پرده ماجرای دیگه ای نباشه. زین پیشترم گزافکاری، در سینه چنان نشاند خاری. که از ناوک آهنین آن خار، رویت ز دلم هنوز مسمار. داره راجع به نوفل صحبت میکنه که لشکرکشی کردن با هم، رفتن به سمت قبیله لیلی. میگه تو اومدی چی میخوای؟ اون دفعه نوفل اومد، من فکر میکردم تناب دیدم، نگو مار دیدم، بدتر وضعیت منو بدتر کرد. تا اون موقع من میگفتن دیوونه، اون موقع شده بودن دیگه دیوونه لشکرکش. به من گفت بریم لشکرکشی بکنیم، آخرم لیلی رو ور نداشت بیاره دیگه، تمام شد، لیلی رفت پی کارش دیگه. از اون گزافه کاری، از اون زیاده روی که کردم، در سینه من چنان خاری روید. که از ناوک آهنین آن خار، که از پیکانها و از نیزه های آهنین اون خار، هنوز در دل من مسمار رویش میکنه. مسمار میشه میخ، میخ آهنی. گرزان که همان متاع داری، بهگر نکنی سخن گذاری. اگه میخوای همون حرفا رو که همه به من زدن، یا منو شماتت کردن، یا من رو تهییج کردن به گزافکاری و زیاده روی مثل نوفه، نه اون بهتر دهن رو ببند و گرون دسته دید چی به من نکن. مرد سفری ز لطف رایش، چون سایه فتاد زیر پایش. اما اون آدمی که اومده بود دیگه از این
اخبار ناراحت کننده همراه خودش نداشت. گفته شرف بلند نامان. با مجنون اینجور صحبت میکنه، میگه آره درسته به این حال روز افتادی، اما نامت بلنده چون حقیقتاً در عشق با شرفی. ای با شرف بلند نامان، بر پای ددان، یعنی حیوانات وحشی، کشیده دامان. آهو به دل تو مهر داده، بر خط تو شیر سر نهاده. صاحب خبرم ز هر طریقی، یعنی به رفیقی از رفیقی. داریم که من از یکی از رفیقی برای تو خبر آوردم. خب مجنون هم که دیگه میدونه، همه میدونن اون رفیقی به غیر از لیلی نداره. میگه صاحب خبرم ز هر طریقی، یعنی به رفیقی از رفیقی. دارم سخنی نهفته با تو، زانگونه که کس نگفته با تو. گر رخصت گفتن است گویم، ورنه سر راه خیش پویم. اگه اجازه به من میدی من میگم، اگه به من اجازه نمیدی چشم من برمیگردم میرم. عاشق چو شنید امیدواری، گفتا که بیار تا چه داری. مجنون یه لحظه توجهش جلب شد، گفت نه آقا جون بگو ببینم چه خبره. پیغام گذار داد پیغام، که طالع توسنت شده رام. توسن یعنی بدلگام. پیغام گذار هم آدمی که اومده بود پیام رو بده، یه لحظه با این لفظ شروع میکنه باهاش صحبت کردن که تویی که این طالع و بخت بدلگام لجوجت بالاخره رام شده. دی بر گذر فلان وطنگاه، دیدم صنمی نشسته بر راه. داشتم تو فلان گذرگاه رد میشدم، دیدم یک دختر زیبایی نشسته بر راه. ماهی نه چو ماه کافتابی، بر ماه وی از غصب نقابی. میگه ماه بود ولی نه به روشنایی ماه، به روشنایی آفتاب. و بر روی صورت ماه این صنمی، این دختر زیبایی که دیدم بر مسیر نشسته، از حریر و از ابریشم یک نقاب بود، از قصب نقابی بود. سروی نچو سرو باغ پربر، باغی نچو باغ خلد بیدر. خلد یعنی بهشت، باغ بهشت. شیرین سخنی که چون سخن گفت، بر لفظ چو آبش آب میخفت. آهو چشمی که چشم آهوش، میداد به شیر خواب خرگوش. خواب خرگوش رو قبلا براتون معنی کردم در قسمت قبلی یا قبلیش، یعنی خواب غفلت. یعنی انقدر این یک عینی چشمش مثل چشم آهو انقدر زیبا بود که شیرین رو میدید شکار نمیکرد، میرفت در خواب غفلت محو او میشد. زلف سیاهش استثنایی ترین بیت این بخشه. زلف سیاهش به شکل جیمی. جیم رو دقت کردید؟ چین و شکن چقدر داره و تاب داره. میگه موهاش این چین و شکنش این حرف جیم بود. زلف سیاهش به شکل جیمی، قدی چو الف دهن چو میمی. عرض کردم دهن کوچیک و جمع و جور خیلی مورد پسند بود و زیبا به حساب می گفت. دهنش مثل یک میم کوچولو میمونه، قدش هم مثل الف میمونه، موهاش هم مثل جیم میمونه مجعد. زلف سیاهش به شکل جیمی، قدی چو الف دهن چو میمی. چشمش چو دو نرگس پر از خواب، رسته به کنار چشمه آب. ابروی به تاق او به هم جفت، جفت آمده و به تاق می گفت. جادو منشی به دل رو بودن، ریحان نفسی به عطر سودن. داره از لیلی برای مجنون تعریف میکنه، میگه من همچین چیزی دیدم. القصه چه گویم آنچنان چوست، که از دیده بر آمد از نفس رست. نفس آدم بند میمد اینو میدید. اما قدری ز مهربانی، پذرفته نشان ناتوانی. اما از مهر و محبتی که در سینه داشت و معلوم بود غم داره در دلش، کمی نشان ناتوانی درش میدیدم. تیرش صفت کمان گرفته، خم داشت میشد از غم. جزعش ز گوهر نشان گرفته، یعنی میرفت که زاری بکنه دیگه. نیگشت قدی به خیزرانیش، خیری شده رنگ ارغوانیش. این قد و بالای رشیدش کم کم مثل نی داره نحیف میشه. و از طرفی خیری شده رنگ ارغوانیش. خیری یه گل زرد رنگه. میگه این رنگ ارغوانی صورتش هم دیگه داره به زردی و مریضی میزنه، اما زردیش هم با زردی بقیه فرق میکنه. زرد نیست، زره. رنگ زرد معمولی نیست، تلاس. اون رنگ رو رفتش هم مثل تلا میمونه. خیریش نه زرد بلکه زر بود. نی بود، آره نحیف شده بود، ولی نی شکر بود.
بر قلعه آن عروس طناز غضبان فلک عروسک انداز. این قلعه ای که در زندگی میکرد، همون خونه ابن سلام، غضبان فلک، این دشمنان آسمان، غضبان فلک عروسک انداز بودن، داشتن با این بازی میکردن. داره اشاره میکنه به پدرش و ابن سلام شوهرش که اصلا اینو بازی نمیدادن، عملا عروسک و اسباب بازی این دو شده بود. اون یکی گفت، اون یکی به شیربها فروختش به ابن سلام، ابن سلام هم که او رو اختیار کرد، البته با هم همبستر نشدن، راضی نشد با ابن سلام همبستر بشه که جلوتر بهش اشاره میکنه، فکر میکنم در قسمت بعدی. سلطان و ایاز هر دو همدست، سرهنگ خراب و پاسبان مست. ایاز غلام سلطان محمود بود. اینجا سلطان و ایاز، سلطان منظورش پدره، لیلی هست، ایاز هم منظورش شوهره. میگه درگیر این دوتا بود، بدبخت گیر کرده بود بین این دوتا. در دوست به جان امید بسته، با شوی زبیم جان نشسته. میگه امیدش به این بود که به مجنون برسه، عملا داره به مجنون اینها رو میگه که من لیلی رو با این شرایط دیدم، که امیدش این بود که به تو برسه، اما با شوی زبیم جان نشسته، برای اینکه سرشو نکنن زیر آب نکشنش، از ترس مونده با شوهرش. بر گل ز مژه گلاب میریخت، مهتاب بر آفتاب میریخت. از بس که نمود نوه سازی، بخشود دلم بران نیازی. انقدر دیدم داره ناله میکنه، احساس کردم واقعا نیازمند کمکه و گفتم بذار برم باهاش صحبت بکنم. گفتم چه کسی و گریه از چیست؟ نالیدن زارت از پی کیست؟ بکشاد شکر به زهر خنده، یه ریشخندی زد و شروع کرد حرف زدن. که بر جگرم نمک فکنده. بیت رو ببینید. لیلی بودم ولیک اکنون، مجنونترم از هزار مجنون. وضع من از مجنونم خرابتره و به نحوی صحبت میکنه از رنجی که داره میکشه، دل آدم خون میشه. زان شیفته سیاه ستاره، من شیفته تر هزار باره. اگه ستاره بخت و اقبال مجنون تیره و تاریکه، ستاره من ده برابر سیاه تره. چرا حالا؟ او گرچه نشانگاه درد است، آخر نه چو من زن است، مرد است. میگه درسته همه درد اونو میبینیم، اما اون مرده و من زنم و در جامعه زندگی میکنم که اصلا من حق حرف زدن ندارم، حرف بزنم میکشنم. در شیوه عشق هست چالاک، مجنون رو میگه، میگه هر کاری بخواد میتونه بکنه، مرده، میتونه از خونه و زندگی بزنه بیرون، بره در کوه و دشت و صحرا ساکن بشه، پدرش هم 10 بار اومد ورش داره ببردش خونه، بگه نه ولی من میتونم همچین کاری رو بکنم، من زنم، پدرم منو به قصد کش احتمالاً عقوبت میده. او گرچه نشانگاه درد است، آخر نه چون من زن است، مرد است. در شیوه عشق هست چالاک، که هیچ کسی نیایدش باک. اون مرد است، کسی نمیترسه. من میترسم، از پدرم میترسم، هم از شوهرم میترسم. چون من به شکنجه در نکاهد، آنجا قدمش رود که خواهد. کسی نمیتونه شکنجش کنه، میره جایی که میخواد. من بدبخت چیکار کنم بین این دوتا گیر کردم؟ مسکین من بی کسم، که یک دم با کس نزنم دلیر از این غم. مسکین و بدبخت بیچاره منم که اصلا نمیتونم حداقل از این غم با یه نفر حرف بزنم. اطرافم میرسه به گوش پدرم یا شوهرم و بعد دیگه اینا میدونن با من. ترسم که ز بیخودی و خامی، بیگانه شوم ز نیک نامی. لیلی میگه زهری چو به لب گرفته نوشم، دوزخ به گیاه خشک پوشم. از یک طرفم غم غریبان، و از سوی دگر غم رقیبان. من زین دو علاقه قوی دست، در کشمکش افتاده پیوست. نه دل که به شوی برستیزم، نه زهره که از پدر گریزم. میگه نمیتونم اینو رها بکنم برم، نه زهره و جرأت این رو دارم که از پدرم فرار بکنم برم. گه عشق دلم دهد که برخیز، زین زاغ و زغن چو کبک بگریز. گه گوید نام و ننگ بنشین، که از کبک قوی تر است شاهین. حواست رو جمع کن. یه لحظه عشق میاد دل بده به دل من که بلند شو، تو چرا بین این زاغ و زغن، بین این کلاغا نشستی؟ تو مثل کبک میمونی، پرواز کن از این مسیر، از این قفس خودتو رها کن.
اما بلافاصله که کمی میاد به من این عشق قوت قلب بده، کمی به من نیرو بده که من بلندشم و عملیش کنم، ننگونام و بیم و ترس از آبرو و در دهن مردم افتادن میاد سراغ من، میگه بشین سر جات. اگه احساس میکنی کپکی و جات بین این در حقیقت کلاغا نیست و در جات در این حصار نیست، میخوای پرواز کنی بری، حواستو جمع کن. من ننگونام مثل شاهین میمونم و شاهین از کبک قوی تره، دو سوته میگیرم و نابودت میکنم، بشین سر جات. زن گرچه بود مبارز افکن، آخر چو زن است هم بود زن. هر چقدر من زور بزنم تش زنم، زورم به اینا نمیرسه. زن گیر که خود به خون دلیر است، زن باشد زن اگرچه شیر است. در این جامعه که من دارم زندگی میکنم تهش من زنم، شیرم باشم باز زنم. زین غم چون نمیتوان بریدن، تن در دادم به غم کشیدن. وضع منم اینه، لکن جگرم به زیر خون است، کان یار که بی من است چون است. منم جگرم خون شده که الان مجنون وضعیتش چی؟ کجاست؟ با کی سپری میکنه؟ منم خبر ندارم. نکنه یار دیگری داره، نکنه سر بر بالین کس دیگری میذاره. بی من ورق که میشمارد، ایام چگونه میگذارد. صاحب سفر کدام راه است، سفرش به کدام خانقاه است. هم صحبتی که میگزیند، یارش که و با که مینشیند. گر هستی از آن مسافر آگاه، ما را خبری بده در این راه. لیلی داره گریه میکنه، اینا رو میخواد از این ره گذر. چون من زوی این سخن شنیدم، خاموش بودن روا ندیدم. در قسمت قبل عرض کردم وقتی که مجنون خبردار شد از اتفاقی که افتاده و لیلی شوهر کرده، اومد اول چه دروغهایی سر هم کرد و مجنون سر به سنگ میکوفت. اما خب این دفعه این شاه سوار که مثل ستاره یمانی رجوع کرده بود به مجنون، کمی عاقل‌تر بود، کمی خوش‌رفتارتر بود. آن نقش که بودم از تو معلوم، بر دل زدمش چو مهر بر موم. میگه من یه لحظه دیدم لیلی حال و احوالش اینجوریه، روا ندیدم که ساکت بشم هیچی نگم، چون دیدم دلواپس توه و فکر میکنه الان تو سر بر تو هم همسری داری و با کس دیگری سرت رو شب روی بالش میذاری و میخوابی. اما من روا ندیدم سکوت بکنم، بنابراین هرچی که از تو میدونستم و برای من معلوم بود مثل مهر بر موم کوبیدم. دیدید موم رو، مهر رو میزنن کامل، همه چیز به وضوح توش معلومه. نامه‌های قدیمی رو اینگونه مهر و موم میکردن. میگه منم همین کارو کردم. به لیلی گفتم کان دل شده ز خود رمیده، مجنون هست از همه دوستان بریده. باد است ز عشق تو به دستش، گور است و گوزن هم نشستش. میگه از عشقی که به تو داره هیچی نصیبش نشد به غیر از باد هوا و گورخر و گوزن هم نشی نشستن. نگران نباش، عشق تو شکسته بودش از درد، مرگ پدرش شکسته تر کرد. به لیلی گفتم، گفتم از عشق تو کمرش شکسته بود، پدرش هم فوت کرد و این مرگ هم غم او رو روزافزون کرد. بیند همه روز خار بر خار، زینگونه فتاده کار در کار. گه قصه مهنت تو خواند، و از دیده هزار سیل راند. گه مرثیه پدر کند ساز، و از سنگ سیه برآرد آواز. یه روزی از دوری تو حرف میزنه، سیل که از ششاش سرازیر میشه. یه روزم نوحه خوانی برای پدرش میکنه، مرثیه پدر خودش رو میخونه، جوری هم میخونه که سنگ سیاه هم آوازش در میاد، صداش در میاد. وانگه ز قصاید حلالت، کاموخته هم ز حسب حالت. خواندم دو سه بیت پیش آن ماه، زانسان که بر آمد از دلش آه. میگه هر موقع رد میشدیم بغل این کوه نجد، میدیدیم که تو داری قصیده میخونی، شعر میخونی. منم چند تاشو حفظ کرده بودم، برای لیلی چند تاشو خوندم، دو سه بیتشو خوندم. و خب از نهاد لیلی آه بر اومد، لرزید به جای و سر فرو برد. دور از تو چنان که گفتم او مرد. یعنی یه جوری من وقتی این دو سه بیت رو خوندم به خودش لرزید که من احساس کردم داره از بین میره. بعد از نفسی که بر سر آورد، آهی دگر از جگر بر آورد. یعنی نفسش بند اومده بود، اما نفسش که جا اومد نفس رو کشید، دوباره یک آهی بیرون داد که از جگرش برمیخیزید. بگریست به های های و فریاد، کرد از پدرت به نوه در یاد.
میگه شروع کرد به گریه کردن، نمیدونست که پدرت فوت کرده و کمی مرثیه برای پدرت خوند و از بی کسی تو در چنین درد میگفت و بدان دریغ میخرد. یا خب ناراحت شده بود، فهمیده بود توی مجنون من لیلی رو که نداری، از اون ور پدرت هم فوت کرده و چقدر بی کسی هم، چقدر تنهایی. چون کرد بسی خروش و زاری، بنمود به عهدم استواری، که ای پاک دل حلال زاده، بردار که هستم افتاده. میگه نالش رو که کرد، مرثیهش رو که خوند، خروش و زاریش رو که کرد، از من عهدی رو خواست و به من گفت من به خاک افتادم، منو بلندم کن. چیزی ازم میخواست. چی میخواست؟ روزی که از این قرارگاهت تدبیر بود به عزم راحت، روزی که میخوای از اینجا برگردی، از این قبیله بری، لیلی داره این رو به اون سوار میگه، بر خرگه من گذر کن از راه، و از دور به من نمود خرگاه. به من گفتش که هر روزی که میخواستی بری تو رو خدا بیاد دم خیمه ما برو، و از همین راه دورم خیمهشون رو به من نشون داد، تا نامه ای از حساب کارم ترتیب کنم به تو سپارم، که این نامه ای بنویسم برای مجنون بدم تو ببری برای مجنون. یاریت رساد تا نهانی، آن نامه به یار من رسانی. امیدوارم خدا تو رو یاری بکنه این نامه ای که من می نویسم رو نهانی کسی نفهمه ببری بدی به مجنون. این گفت و از آن خطیره برخاست. خطیره یعنی شرایط دشوار، از اون شرایط بغرنجی که به زمین افتاده. این گفت و از آن خطیره برخاست، من نیز شدم به راه خود راست. میگه اینو به من گفت، خرگاه و خیمهشون رو هم به من نشون داد، بلند شد بره خیمه. اون منم دیگه رفتم تا ببینم کی میخوام برگردم بیام از اون قبیله. دیروز بدان نشان که بنمود، رفتم به در وثاق او زود. دیروز دیگه قصد کردم از اون قبیله جداشم بیام به این سمت، دیگه رفتم دم خیمه لیلی. دیدمش کبود کرده جامه، پوشیده به من سپرد نامه. دیدم اومد بیرون و جوری که کسی نفهمه نامه رو داد به من. بر نامه نهاد مهر اندوه، یعنی کرم الکتاب ختمه. و نامه چنان که بود بکشاد، بوسید و سبک به دست او داد. حالا این سوار نامه رو از لیلی دیروز گرفته، همون نامه رو همون شکلی بوسید و داد به دست مجنون. حالا شما تصور بکنید مجنون پس از سالها دشواری، این همه فراز و فرود، این همه غم پشت هم، حتی نمیتونست لیلی رو ببینه، یک نامه الان با دستخط لیلی در دستش. مجنون چو سخای نامه را دید، جز نامه هر آن چه دید بدرید. این مجنون این نامه رو در دست این آدم دید، به جز نامه هر چی که دید درید اصلا. یعنی سرگشته شده بود، میچرخید همینجوری دور سر خودش. بر پای نهاد سر چو پرگار، برگشت به گرد خیش صد بار. افتاد چنان که افتد مست، او رفته ز دست و نامه در دست. این نامه رو گرفته بود دستش، همینجوری میچرخید و این آدم مست خورد زمین. انگار خودش از دست رفته بود، اما فقط یک نامه رو در دست داشت. آمد چو به هوش خیشتن باز، داد از دل خود شکیب را ساز. وقتی به هوش اومد دیگه یاد گرفت که صبوری بکنه و این نامه رو باز کنه و بخونه، و این نامه مضامین بسیار جذابی توشه که در قسمت بعدی بهش میپردازیم. من فقط دو سه بیتش رو براتون میخونم که لیلی براش نوشته. ای دل به وفای من سپرده، من سر ز وفای تو نبرده، چونی و چگونه ای چه سازی، من با تو تو با که عشق بازی. چون بخت تو در فراغم است و جفت تو امر چه تاغم است و وان جفت نهاده گرچه جفت است، سر با سر من شبی نخفته است. و خب پس از اون مجنون هم جوابشو میده که ای کعبه من جمال رویت، محراب من آستان کویت، ای تاج ولی نبر سر من، تاراج تو لیک در بر من، ای باغ ارم به بی کلیدی، فردوس فلک به ناپدیدی، این چوب که عود بیشه توست، مشکن
که هلاک تیشه توست. در قسمت بعدی میپردازیم به نامه هایی که رد و بدل میشه بین لیلی و مجنون و اتفاقات جذابی که قراره با هم بهش بپردازیم. بنابراین اگر کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید که پست بعدی یعنی قسمت 11 هم رو از دست ندید، و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پرجور داشتید، اگر داخل ایران هستید لینک آی دی پی، و اگر خارج از ایران هستید لینک پیپل ما در دسترس شما هست، همیاریتون رو به دست ما برسونید. در قسمت بعدم ببینمتون. شب بخیر.